بهش میگن مهمونی کوچرمی. شما کی هستی؟ واسه قبلش وقت کافیه که بابا ننه درست درمون نداشته باشه. کارت شناسایی. ولی واسه بعدش باید زنده مونده باشی که پات برسونه. واسه ما همیشه از بعد مهمونی شروع میشه. تخلفات انضباطی از عالی، استعمال دخانیات سر خدمت، سیگار داری؟ درگیری، توهین. ایسا به نظرتون عجیب نیست یه آدمی که یه شرکت پتروشیمی داره انقدر اصرار داره خیریه بزنه؟ راست میگه؟ باید با ما بیاد. رو بدنشون رد بخیه است، یعنی قبلا جراحی داشتن. چرا گفت کردی من حرف کردی تو نمیگی من میمیرم. یه دختر بچه به نام ثریا حاجی زاده مفقود شده. آخرین تماسش هم با ایشون بوده. ولی خدای تو دمت گرم. من دختر ندارم، اگرم داشته باشم نمیخوام ببینمش. فهمیدی؟ این مبلغ به هر حال جابجا میشه، چه به شما برسه چه کسی که شما رو بخواد از سر راه برداره. خب من اینجام بگی میرن از سر راه برم. کوچرمی تهیه کننده کامران حجازی، کارگردان حسین میرزا محمدی.